منطقه باشه. دوستا خوش آمدین در یک ویدیوی دیگه اسمو در یک ویدیوی عباس ورزگانی. او دوستا در این ویدیو انشاءالله الرحمن تمام منطقه حسینی خاص ورزگان را درشون نشان میدم دیگه. دوستا ما امده در منطقه حسینی، این منطقه برادر جام جمله حسینی میشه که دقیق ما نام و این منطقه و چند مسجد بلد نیم. داخل مریم، داخل از آقل بریم خانه برش میدونیم او نفر پیدا نیم پرسان نیم که آقل چیز نام داره، ولی خیلی لوکس برادر جام، جاهای خوب داره. همونطور که شما در ویدیوها میبینید انشالله الرحمن ما درش نشون میدم دیگه. بسیار جاهای لوکس داره. شما هم تا آخر ویدیو قد از ما باشین. ما میگم که باید که بریم داخل آقل پرسان کنیم، الاول کنیم برادر جام کی ویدیو این منطقه چه رقم جایه. ما فعلا موقع از ما در لب راه. خب ما دوستا از طرف شرداغ از اون طرف که تر آمدی وارد حسینی که شدی ویدیو خود گفتم اینجا شروع کنی امیتر ویدیو گرفته بریم تا پایین ره دیگه. نه چاشت روزه فکر کنم روز اول محرم هم هسته. اینی منطقه ها را که میبینید اکثرشون شاید این منطقه ها بلد باشین اکثر دوستان دیگه. ما تر میده مریم بین آقل. یالا خدا شما داشته باشه. یعنی آقل خانه را تک شده شما دیگه. تا که وارد آقل نشدیم دوستا شما حتما سابسکرایب کن. جانم هستی مگه سر کوی بلند زردک نموشه، دل دختر در پیر مردک نموشه. ما تبال جوانم لیتس گو. او کندلا دیگه دبله بشیم بربر نمیشه خانه دیگه. کندلا دیگه خلاص دی. ما بود که گرفتم. تو نخرم. اگه من جریک باشه با خدا که تو تکیه کنم. یک باشه مرتو که تکیه نبکله. دیگه وقت لول مخمری. یا اینجی؟ چند سال مشاجه خوش نکده؟ 9 سال؟ آجیت در کجایه؟ در خارج. در کدام منه؟ خارج در کدام کشور؟ یافته در شیودان. در شیودان یافته؟ در آجیت یک سلام بیدن مالی؟ ویدیو رو سایل من آجیت تو؟ نام تسخله؟ نام است تسخله؟ ای غلط مکتب برای شما کجم؟ نه چرا؟ ما اینی او دیگه پس دوغ رفت اره شما مکتب مرا؟ نام تسخله؟ نام تسخله؟ نام تسخله؟ کلشون برادرین؟ نه یارسه از مامه و یا مازیاش یارسه بچه مامای تا؟ خواه صحیح دیگه. بچه گونه سکین شما؟ چاشی مامی خواه خدا شما رو درس بخوانید، فقط درس. خواه شما روز میتونید موفق شدید که درس بخوانید. خواه درس که خواندید موفقین، همیشه دعا از من پشت میاد. خواه آفرین بچه ها، فقط درس بخوانید. یک چیزشون شما آینده افغانستان، آینده این منطقه. این منطقه نام چیه این منطقه؟ افغانستان. نه اینی منطقه شما اینالی حسینی، منطقه حسینی. بعد اینی منطقه دیگه خود از این منطقه حسینی خود جمع میشه، کلش حسینی میشه. منطقه شما بلد نید نمیشه؟ آقل چه سره؟ آقلش چه نام داره؟ اره خبر نیا. ما مریم یک دیگر پیدا کنیم سه معلومات درباره از آقل درش میدیم. جانم هستیم.
دوستا ما دیگه اینجا برادر بکم الا اینجا ودریم کد بیچاره رو ما دیگه خودون ما این منطقه رو خوب بلد نی ولی مکمل ویدیو کده از خود کربلایی مو پرسان نی این منطقه نامشیز خلا کربلایی سوال خلق ببخشی مو مزاحم تشده خدا ببخشه. بسم الله نام خدا. من عبدالحکیم اسقری حسینی ام. بله. این عاقل در نام بلاغ مگه. خب بلاغ در کلی منطقه نامش حسینیه. حسینیم یک حسینیات میشه. خب این حسینیات میشه. اینجا چند مسجدن؟ اینجا تقریبا در خود حسینی 9 مسجده. 9 مسجد. خب این آقلا نامه است چی چیزه آقلا؟ این منطقه عاقل بلاغه. خب این منطقه عاقل ارچگاگه. خب این منطقه عاقل سردیبه. اها. این منطقه عاقل سیابینیه. خب اینجا دمی عاقل دمی منطقه 4 مسجدن گفتی؟ در این منطقه 3 مسجدی. در این منطقه یک مسجد پایین از بیرانیه. خب یک مسجد مابینه. آره. یک مسجد بنصره. خب بعد این آو ماشم چه رقمه؟ یار آو کنیه دیگه. آو حسابی آو خلاصه. آو دیگه در خودت معلومه که این آواز مد زیر خاکسیل پترول میه. آره. دیگه حساب یعنی چهار روشن مردم میسنی زندگیش سر چهار یا به چهار نباشه دیگه منطقه ایله فلجه. خب بعد چی این منطقه مکتب درن یا نه؟ مکتب است. مکتب دمو بازارمو مکتب. بازار حسینی همون مکتبه. یک مکتب دکتر یک مکتب زوستویه. خب و یک کلینیک هم اونجا است. از اینج تا مکتب چه قصر راهه؟ از این تا مکتب اودن 15 دقیقه راه. موتور؟ نه پیاده. پیاده 15 دقیقه. خب پس نزدیکن دیگه. نه نزدیکه. پس امکانات درن؟ امکانات یک کم بیش است. بعدم نیه بازم. مردم اقتصادش ضعیفه. مردم اقتصادش ضعیف است در کل. آره اینجا زمینه از خودت یا نه؟ نه این بچه کاکا خیلی میه. بچه کاکا خیلی تا کجای خودش اشتراک کشیده؟ وا خودگوش در استرالیا یا. استرالیا؟ آره کلا چی. حتما نمی جور میگرنه. آره ان شاء الله اینمی مالی اسم شیخ نورو کاکای میه. خب. اینمی شیخ نورو کاکای میه. خودش هم در استرالیا، بچه‌ش هم در استرالیا، یک بچه‌ش در پاکستان دیگه 5 بچه‌ش در استرالیا. خب این مال اگه گفتنی دره پیام دره اون ما میگرنه ویدیو تا سلام برسیم به رجالش پختا کنه که جان جور تیار صحت خوب باشه دیگه ان شاء الله که فکر از مور نکنه. خب بلدز ما اگه خاطره قصه که خاطره جوک برای بچهای کاکای خم قصه کو اگه روز اگه پشتی گرفته یا نه؟ نه او بشرگو موزه پشتی نمیگرفته. خانه شاباد نه خانه شاباد خیلی وایز مرداشت. خب خانه شاباد من در نظر داشت. حالا خدا یار جانش باشد از شکم نکنه بازم جانش جور باشه. اینجا نانخور چند نفر داری خودت؟ خود از ما اینجا نانخور در خانه 9 نفرم. 9 نفری؟ آره. ماشاءالله ماشاءالله. خب خدا کلشم را حفظ کنه. خوراکیش موزی زمینامه یا؟ یارا دوست نمیه. یکم بیشی باید خرید کنی. بسیار خوب. چون به خاطر اینکه خوشکاوی اگه خوشکاوی نبودی ممکن در آماده. رسیدگی نمیشه دیگه. همین رسم رواجش مو قنجقه جوینه و زیاد فرق نه یا نه؟ گلاملا رواجای عروسی مروسی. یا نه عروسی دیگه می منطقه فرق نداره دیگه. یک گل دیگه مروسی 4 لک روپیه گلایه. 4 لک افغانی. 4 لک افغانی. تو خانیت پر گندم لالا 4 لک افغانی از کجا شونه؟ مجبوره دیگه مردم چیز کار کنه دیگه. ای بابا. دیگه از کم کسی که انتخاب کنه از کم نمیگه. انتخابی باشه دیگه. انتخابی نباشه یک 2 لک یک نیم لک. 3 لک دیگه. تو این طرح که ما شوخینم دوستا ده کس بر نخوره ده خودتم بر نخوره در جمع میگم تو یک رقمی تر گفتی لالا که برادر جمع گفتی اگر گنجل دی باشه دویل شکت 1 لک یا 1.5 لک اگر رفت ناخویش دی 4 لک تو دمی نفرایی که گلا زیاد میکره یا چی میکره چی گفتنی داره نظر از خود چی یعنی ما که میگم میذاریم گلا کمتر کنه گلا حرام است حلال نیه اما حق شیربه های مادر بزنیم که هیچ باشد بزنیم یک 2 لک 2.5 لک اونم جرامت کنه دکتر پس بخشونه دقیقاً بچه‌ام پس بخشونه خانه شاباد شده دکترم پس بخشونه دکتر مالک کسه دختر مالک از این تقاضای مردم از خیش‌ها چیه مثلا اونجا برادر که وقت خیشترگی مونه گوشت بیاره برنج بیاره اینکه پایش رقم او کسه دیگه تقریبا دمو روزا بگای اول خیشترگی مونه بزنیم یک دونه گوسفند دو دونه گوسفند دو طرفه باید بکشه وا وایلا گوشت باران منش اونم دیگه کلای خیشترگی و خشت میره روزی توی میشه بزنیم تقریبا 30-40 موتره اونم یک 10 سر گوشت 9 سر گوشت تا 12 سر گوشت میتونه خیشا اونم بعدین بزنیم دیگه عروسی نه اونم 30-40 موتر قدم ره آره اونم عروسی میره خب بسیار خوب والا شما کم مصرفار سنگین میگیره مردم به نظر نه یار مردم سنگین میگیره کم مدارا کنه خوبتره به نظر از ما بسیار خوب اینا لگو خاطره بلدیز ما قصه کلالا
یک چرت دیگه و کار میده یک بلکری یک نه ولی خاطره یاد داشته شو این آبش میده نوبت ده چی رقمه؟ یعنی می چا شریکی خب آره نمی چا اشت همزی مسجد نه یه میزی مسجد نیه یه میزی اشت خونده خب آره یک خونده شمی شیخ نورو کاکای ازمه خیلی خوش در استرالیا زمین جمعی ما کشت کدوم اینمی لوبیایش نه خب دیگه یک شریک دیگه شی اشت آف شریک دیگه دیگه کسه خب این آبش چی رقم؟ بار کسی که نوبت چمات تیرشی و نام میره بده خب هر کسی که لازم داشته مو تیر خشیونه میره زمینای خواب میده دیگه شده ساعت 520 فروشه ساعت من ولده دیگه مردم دیگه مرد آره خب این فروش هم میده شما؟ آره میده فروشه ساعت 500 خب یک درآمد این مصرف زیاده دیگه خاطر از اینکه مبلای چینی توربین و ماشین و تمام چیزایشی خیلی مصرف زیاده خلاصه منطقه رو آب دیده میتونید همزی دیگه آره همین منطقه رو میدی والله خانه شما یعنی بس 24 ساعت چلانه دیگه کتا خدمت کردین به خدا آره بسیار خوب والله ما بسیار خوشحال شدیم خب با شما تشکر ما خوشحال آره شدیم خیلی ما تشکر موریه میتر برادر خودم بازار اونجا مکداو برده یک برای دوستان تو برای از من نه خاطر قصه کردی نه یک جو گفتی نه شعر گفتی نه شعر نزد خاطره خوی 100% داریم ما شما خود ایران رفتیم خاطره های اونجا داریم برادر دمی گذشت منطقه داریم یادم نمانده والله یادم مونده خاطرات گذشت بسیار خوب والله دیگه مو مزاحمت نمیشه تشکر از حال بازم گفتنی لفاولا داره در دوستا رفقای تو جای فقط پیام مستقیم برسان سلام در کل دیگه پسرم گرم مثل دیدار و محمد علی و حاسیف و حسین و شیخ نور کاکای من سلام برسن در قوم دوستا همگی سلام برسن انشالله که صحتمند و سلامت باشد هر گوشه دنیا باشد خدا یار جانچ باشد زنده و سلامت باشید خیلی زیاد تشکر از خودتو تشکر شما دوستا هم تا جای ویدیو بده باز بریم بخیر منطقه بازار و او جایا رو باش نشان بازار باشه تو کجا میشی ما دمی سلسلک خانه تنجینیه نه خب از اونجا اینجا بیا ما خود منطقه بازار و منطقه سلسلک میشیم این زمینار را چی کش من راستی یعنی گندمه باز وقتا این شرطل کش این سال آب نبود بخاطر چا قربه کده بود چهار ترمان وقت جور کدی بعد این سال لوبیا بلدیه کشالو ماشالله کشته اینجا نه یا نه کشالو نه کشالو خیلی کم بیش مدن ضرورت خانه خو باز کسا کش داره باز کسا که آب داره گندم و شرطل نیاز بیشتر داره خب اونجا خانه اوس خود یا اونجا خانه از خود میره این خانه کاکای دزیانی کدامه خانه کاکای نو اون دو دیگه خب اتمن در فیلم دیده خانه دیگه مو اتمن فیلم چون منطقه رو کل جوان خالت آزاد دیدک پیاده رفتیم اونجا کل گشتیم کل دنیا من خارج گشت خانه کاکای از مدو کاکای خیلی مو دو دیگه یک دنیش در خلاقه یک دنیش در کندلوی خود دستش نگوش مو من رفت الو یک دونه بابای بود تو بگی خو از پشت سر از اینکه مو رفتیر کوی گدم ما تو کربلای استاش یک دفعه امیتر شوخی چی میگی برادر خو امیتر گفت ما نزدیک رفت ما تو کربلای مو میخوایم از منطقه فیلم بگیره یا گلاوال از منطقه رو بگی که منطقه چی نام داره و چی رقم است که ما از اینجا نیم ما از چی شیرتاقم دروغ گفتم دیگه برادر اون متر شد خود ما فهمید او دروغ گفته آره یک دبلای تریم روغم موقم دادیش یک پیر مرتکه بود او خلیج میجا است دیگه ما دوستا حالا شاید داخلی ها میبینید دوستا زیاد از مو تور نکن مو برادر جمع کدام ضرره کدام چیز در کس نمیزنی برادر ویدیوی از ما ویدیوی ملی ما الاول منطقه رو پرسان انالیزی پرسان دی منطقه گفت خیر و خیرات برادر یکم خوشکاوی هستن دیگه خیر و خیرات ره خدا کنه که گوشه دنیا صحتمند و سلامت باشد ما قوم و دوستا برادرها آمین آمین دیگه خیلی زیاد تشکر بخشش باش از خودتم زنده و سلامت باشه بخیر باش دوستا دیگه همینطور میدان بخیر مریم طرف بازار حسینی هم مکتب درشون نشان میدیم هم شفاخانه را هم بازار را و جوانی کاکا وقتی که من اینا رو درتون نشان میدم تو چرا سابسکرایب نمونی چرا لایک نمونی خدا تو رو داشته باشه در دوستا و رفقای خاطر شیر کن در فامیلا برادر جا ویدیو پخش ببینن مو کوشش می‌کنیم خاطرات های شما تازه کنی از این ویدیو ما مو فهم اینجا اکثر از دوستا کاست در اون طرف ها و دیق میاره ویدیوها را خانه های دیگه امید که خاطرهاشون تازه شده باشه بریم طرف بازار جانم هستی لیتس گو
های خیلی لطفا را گفتم نه دوستا ما دیگه همونطور که شما میگنید آمادیم در بازار حسینی بله در خود بازار آمادیم برادر. باز امروز به نظرم جمعه است، بازار زیاد شلوغ نیه، مردم تر مو گیر نتونستی که یک مصاحبه بگیری. باز آماده در دکان کربلای صاحب دیگه دیدی کمینج برادر جام کل رفیقو جمع دیگه از اینا یک اجازه گرفتیم گفتیم یک ویدیو از اینجا برایشم تهیه کنیم دیگه بیشتر جزئیات بیشتر سوالات از خود کربلای زیاد بنیم برادر جام. حالا قصه خاطره اگه بود برایشم قصه مون ان شاء الله الرحمن. دیگه کربلای صاحب خود خوال معرفی کرد دوستا از پاس دیگه یک معلومات درباره از بازار درمو بده. بله از قریه حسینی برادر نامم سلمان خواجه‌ای نه. یک سلام گرم خدمت بیننده های عزیز و دوستان عزیز عرض کنیم. زنده و سلامت باشی. یکم معلومات درباره از بازار برای از مو بده. بازار که درباره مثلا چی موضوع مشتری و مثلا و وضعیت قیمتی و وضعیت و والا قیمتی که برادر خب بگم امسال دمی چند روز از اینکه جنگ ایران شروع شده بیشترتر قیمتی شده. خب منتها کلن که از این پیشم قیمتی بود، در هر صورت در این چند روز کم قیمت بالتر رفته دیگه. وضعیت بازار که خوبه، نه به اون چنانی که برادر در سالهای قبل بود. آره کم بیش مشتری هست خوبه. بازم این بازار که ما منگرنم کربلای صاحب قد برادرای پشتون یک جای شمونه. ولی امیتر خیلی خوبه معلوم میشین. بله امیتر برادرها با هم گمو یعنی منطقه من نزدیک پرشود شریک بازم این در بازارمون مایه شریک است، دکان داره چندین دانه دکان داره و کسایی که بایم مثلا دیگه دکان کنه برادر خوبم یک مشکل نیه. شما خوشحال میشین ها؟ خوشحال میشه که مثلا هم مشتری زیاد میشه هم مثلا کاسب زیاد میشه. چی رقم کربلای صاحب؟ گاز و پاتیا هم داریم ما بین خمو وزی پشتونا. خب اینجا تر رفت آمد میمانی و چیزا شما دارین دیگه نه؟ آره بله بله بله. در میمانی های کلان و رضا؟ نه در میمانی های کلان. آره خب مطب شدیگه کلینیک شدیگه اینجا خیلی طورایه. آره پس شما دیگه کلش از یک آقیل حساب میشین تقریبا. بسیار خوب. مشکلات نداره. بس این بازار چی رقم آماشه 14 بین بازار؟ یک دانه چای امسال زده امزی برادرای مثلا دوستا از طرفای ایران و این طرف و طرف کم کم پیسه رایی کده. برادر خیلی برای از ما کمک شده، چای زده، چایش هم کامیاب است دیگه. فعلا که برای امزی مدرسه و برای بازار کل گیر آو داده. خیلی امسال مثلا از لحاظ آو خوب شده برای بازار. دست کلشم درد نکنه کمک کردن. بسیار خوب. اینجا مکتب و مدرسه و کلینیک در خود امزی بازاره یا نه؟ بله بله هم کلینیک هم اینجا در بازاره، در خود بازاره، هم مکتب دخترانه در بازاره، هم مکتب بچکانه لیسه یا هر دویش. حدود چند دانه دکان هم اینجا کاسی فعلا هستی تر حدودا دکان که بله گفتم میتونم دکان که زیاد بوده ولی در این سالهای اخیر دکان کم شده که بینش یعنی گویا کاسبی کنه. یک تعداد دکانا خالیه منتها در یکی کار منه کاسبی منه تعداد یک 50-60 دکان 70 دکان هم میترا منده. خب واضح دیگه نه واضح. بسیار خوب بسیار خوب. والا این منطقه حسینی یا خو منطقه در نام چیزم یک پشت غونډه پشت کوتال که مورد تنگی تیر میشه اینجا شرداغ نه این طرف منطقه جنگریخ او هم در نام جنگریخ یاد میشم در نام حسینی آره. بله هم حسینی خیلی کلا این منطقه مثلا حتی همی منطقه پایینتر از مو که برادرای پشتون زبان هسته خیلی ملوت موگه او هم به نام حسینی یاد میشه. جمله حسینی میشه. او حسینی اولیام سفلا میگه این منطقه از موره حسینی اولیا میگه. او سفلا میشه ای اولیا میشه. بله اردویش در نام حسینیه. و اینجا داخل مرد چند خانه هست حدوداً اونجا 70 خانه 60-70 خانه. 60-70 خانه. پس اونمو مردم اینجا دکان دارن بله عموما. بعد اینا مکتب شم امیاره؟ مکتب شم اینجا بست چم اینجا هم باید بستی مکتب
تمامشون یک جای بسیار خوب. این حسینی چند ناوه داره اینا چند منطقه داره؟ منطقه که برادر خوب بگم اینال منطقه سواگ است اونجا هم یک قریه که او هم در نام حسینی گفته میشه یک اون ناوه اینجا یک قلخ گفته میشه ای هم از جمله حسینیه. مثلا این نزدیک بازار سلسنک نگاه یک چکمه قریه ای هم میشت بازار یعنی نزدیک بازار باز از بازار تا تر منطقه نورزی مگه ای هم که در نام حسینیه. از بازار او طرف یک کم سنجک مگه قچاچه مگه دو قریه چکمه است. چند خانه هستی چکمه؟ این چکمه امی سنجک که است تعداد فعلا گاک خانه زیاد بود 35 خانه بود یعنی میالی یک 18 خانه منده. منطقه قچاچه هم همونطور یک فعلا خانه از مردمای از مو فارسی زبان نیه از مردمای پشتون زبان رفته و زمینایش گرفته یک دو خانه سه خانه هستن. دقنیکش نه زمیناره یا نه؟ او زمیناره همونطور بطور یک اجاره یا دیگه این اصل جنگیرخ که مگه اینمی ناوه که شما مورد مرافته که برادر دیگه دوستا شما دیدین و برادر دیگه که گفته که ما مصاحبه از اونجا گرفتیم منطقه مکمل اون ندیدین بازم که الله وجهش ضبطه در حال مصاحبه ما ولی میبینید ضبطه این منطقه میشه بسیار خوب. والا در کل در این منطقه حسینی چند مسجده؟ مسجد در کل 7 7 مسجد اینال یک مسجد شای مردان این منطقه هم یک مسجد است. دو مسجد نورزی آره 8 مسجد مثلا سواگم 2 مسجد است که اون در جمله قریه حسینیه یعنی تعداد 19 11 مسجد میشه. خب بسیار خوب خیلی زیاد تشکر دیگه. این دوستا این معلومات درباره حسینی بود. حالا ما دیگه زیاد ولی اگه سوالات درباره حسینی در مغز نمیرسه خود اگه بازم اگر اطلاعات دیگه هم هست درباره حسینی بگی یک سری باز اگر اطلاعات نیه هم زیر رواجا قصه کو رواجا از مردم چی رقم اینجا رواج که رواج عروسی رواج برادر جان بگم یا دیگر رواجا بله فهمیدم رسیدم اینالی که هستن نزدیکای اندمی روزا محرم هم داخل شده یک و دوی محرم گفته میشن. اما طبق معمول دمو پدرای از ما و شما که یک رواج عید داشته رواج محرم داشته برادر خوگم یک عروسی توی و همی چیزا که بوده تقریبا همونطور دمو گینه طریق برادر همو گینه رسم و رواجی مردم باقی مانده. خب پس همو رقم در مسجد محرم ها گفتن روز عاشورا یک جای میشین؟ خود به اصطلاح دسته بر نمیشه مردم؟ دسته نه اینجا چندان دسته بر نمیشه. درو 13 یک جای تا 13 یک جای جمع میشه. مسجد جامع دمی بازار کل مردم اینجا زن و مرد میا اینجا جایش هم جایای زنانه و مردانه هست انشالله. خیرات داره خواندن داره مثلا دسته سینه زنی داره برادر خودم نوحه خانی داره سخنرانی از این چیزا مثل طریقای گینه. خب بسیار خوب. این مسئله رواجای عروسی و گله و اینا چی رقمه؟ اینا والا یک کم مسئله گله مله بال رفته. ای بابا قیمت ایران و اسرائیل جنگ داره قیمت بال رفته. آره قیمت شده منتها بازم شکر خدا مرسنه دیگه. خلاصه بازم دوستان من تاکید از مو سرمزی که گزاره که نره برادر جان بگم کوشش کنین دوستی کنین از نظر از ما می گل زیاد گرفتو امی گل زیاد گرفتو کربلای صاحب یک نوع دشمنیه. اگر تو بخوای گزاره کنی میگه لالا بیا برادر شیر بهار بده برادر مردم راضی کو خلاص شد دیگه تاکید از سرمزی که برادر دوستا کوشش کنید گزاره دیگه ایتر دیگه فکر نکنم رسمای جالب باشه نه موش زیاد قجوی نه فرق نه. یعنی حال کربلای صاحب شما کلشون رفیقاین نه رفیقای قدیمین؟ بله. خب تو خودت چند ساله؟ ما انشالله همینطور که به یاد ما است پدر مادر من گفته 59 الی 60 شاید اگر 60 نباشم
59 هستم دیگه. خدا تو حفظ کنه. بله. کربلای صاحب ما خود همیشه برای دوستان میگم ما از مردم قدیم که پرسان چند ساله میگم ما اونم سال در دنیا آمدم کم گاوالی از مزایدت یا سیل قدر بود. میگم ما اونم سال در دنیا آمدم. تاریخ معلومه. آره. فلانا وقت دنیا هم دی. آفرین. یا همون سال که برادر فلان منطقه کشت کرد. این چیزا خود من ترک حساب گیرن متولد 8 ساله 54 هستم. در 54 که برای تذکره گرفته 8 ساله 54 هستم. همینطور که حساب نمی 59 و 60 تقریبا میشه. بسیار خوب بسیار خوب. آره. یناله علی گنا برای از ما گو خاطره جوک موگه قصه کرد مو بسیار خوشحال میشه دیگه. آره یار جوک خاطره نداره دیگه خبر ندارم اگر آتیاسی اگه جوک نه چی ما کود اگو همزی خاطره قصه کنین شما من در جوانیم یک جای بودین نه؟ چی رقم بوده؟ خاطره جالب داره کود چیز در ذهن منی ده خاطره ندارم دیگه خبر قدر تیر شده علی یادم نمانده. خب چند سال است خودتو؟ 73. ایتر گو نسبت هم درین خشمیش هستین بین یا نه؟ آره دیگه یک قومی از یک منطقه برادر خوب دیگه ایتر نزدیک گفته خشاوندی همینطور دورکینه تقریبا هست. خب ساچم تیر دیگه تمام روز من نمینجی برادر چای سوز اینجی باندار برادرین بخنوزی برادر چای خوردن مجلس منی برادر 100 تیر دیگه. بسیار خوب. بچه ها در کجای شما؟ بچه در خانه از خود از ما بچه یک بچه در اون خانه خب همینجا؟ آره در خانه. خدا شیر حفظ کنه خدا شیر حفظ کنه. آلی برادر خو مو دوستا خو محرم ما مساکنه ما سرزیا یک دیدو میخواندم بلدیشم خود محرم ولی جوگ خاطرات من یادت خو باید بایر بوگه بلدیز می قصه کنه نه اگو رو سرگو او ما اگو پیس کدین اگو بیلکری کدین برادر یا اگو شوخی دیگه کدین یعنی چیزا هست باید بگی نره. ما خانه ما کست در شیرداغم. خب مردم این روزم دوم یک کمک دوایی در کارم بودم آدم مزید دواخانه دوایی بلده مالگاو گرفتم دیگه خوجاین از آنما خوره خیلی قدیمه گفتم بهش اکثر دیم از یک اول بگیرم. خب دیگه این میشه که یک چای خوردیم این بندار داشتم که شما اومدید دیگه. بود که اینا لگو خاطره مطرح در یاد از یا بیدیم ما خبر شاید دچ نباشه. ما تو از جان بچه ترم فکر کنم دیگه چیزی فعلا به خاطر نمیرسه به خدا خیلی مغزم دیگه چی رقم کربلای بخندیدت ما کم بازار ما گوجز دزیر ترسته یار دزیر نمایه خاطره خو خامن زیاده مینا اول شو ورکات کو دیگه شما از قدیم همین دوسینی بودن نه؟ آره از قدیم از گاش چی رقم بود؟ از قدیم تا قدیم یعنی می رواجی پدرا یعنی می رقم که گات هرزمون دمو رواج هم زار افتاد نه گا خیلی سختی نبود سختی خامخا بود دیگه نسبتا آره حالی که از وقت که حال خیلی خوب شده خیلی خوب شده آره گا خوب به نظر می زمین شاید کل سنگ بوده باش نه؟ بله از طریق زمین که بوگه خود سنگ بوده زمین خوال سنگ دارن که سیل کرد زمین سابق خوب ولی برای 2 سال 3 ساله که سنگار که حال منگرنید زیاد اگر نه قبل انزید سیل 2-3 سال پیش خیلی منطقه خوب سرسبز شده برادر خوب بگم درخت ها و دیگه اندازه یک جو یعنی نیشوی ناوه که سیل کردید رای قول بود دیگه کلگیش برادر درخت و دیگه بوده یعنی سیل که اماد دیره یک کم چیزا را خراب کرد همین چی؟ برای فعلا که هسته خلیفه صاحب همزی چیز این مردم های از ما این منطقه از ما خوشکاری خیلی همزی خوشکاری ما در چیز هستی در رنج هستی والا مردم ها کم واسه چیز بالاخره نمیتونه که یک چاو دیگه برای خود ده اگر کدام دوستا از خارج و دیگه در یاد از این مردم های غریب و مثلا چیز باشه که اگه کم کمک باشه برادر خوب بگم ولی مو یک بند داشتی که ولی بند شونه یا نشونه منتها همی چاکی یک کم هزینه باشه میتونی که مو دی یا یک چای شراکت یا یک چای مثلا 1-2 نفر برای از خود اینا او است در بین زمین منتها مو کشیده نمیتونی نمیتونی بیاریم بالا دوستا دیگه خودشون میشنوید
ما کم روکتر میگم. بله بله. فکر از این مردم کنه اینا او نداره، میخوای چاده واسه نداره. واسه نداره. دیگه دوستایی که برادر از این منطقه بیشتر داشت معلوم، خوبتر داشت معلوم. دوستایی که از این منطقه نین برادر صدای از اینا رو بشنوین، به جور اشتراک گذاری کنین که دیگه دوستام خبرش نخیرین است زیاده. امید که برادر جان بگم فکر میکنه برادر کم یک مقداری الله مو هزینه ای که میگیرد یا یک چای یا دو چای برادر کمک کنه. برای اسم کمک کنه ما خیلیش تشکر می‌کنیم و بالاخره صاحب یک ثواب و حسنه در آینده برایش میشه. آره بی مردمای از ما مثلا از این چا استفاده می‌برد، درخت سبز مونه، کشت مونه، دیگه تقویت میگیره. و این درختای دیگه چیز حالی گندم و شفتل چی اگه بار خلاص شونه، همین درختایی که مردم خیلی شوق داره در درخت و در باغ و در بادام و دیگه و دیگه. یعنی می اگر یک وقت سر سبز بمونه کلانشونه 20 سال پاس، 50 سال پاس، 100 سال پاس، هر کس که از اینا استفاده کنه برای اونم زوزو صاحب مثلا کمکگار مردم خیلی که هسته خیرش برای اونم زوا میرسه. دقیقاً. امید که یک نفر برادر یا که خیرین عزیز که برادر صدایش میشنوه همین کمک هم کاری فکر نکنم زیاد هزینه هم بگیره، یک چا دو چا سه چا که شما میخواین. امید که برادر جان پنجرش می کمک کنه، دوستایش مالا شاید باشه، شماره هایشون داره یا اگه شماره میگین برای شماره بگین، فرق نداره برای ما دیگه. داشتم در تماس شدم دوستای ما تا جای خبرم بیشتر از برادرای حسینیزمو است و طرفانه. بله. و کل مسافر هستن. خب بازم اون مردم هم کار اون مردم هم مره زحمت ما خود من اینجا که هستم یک به طوری اگر در اصل سایه همزی مردم هستم در این منطقه بودیم یک همسایه اللی گفتمشون زیاد زمین اینجا نداریم. زمین های مردم در دست میه 7 روز که تیرشنه روز 8م برای از من نوبتی آومه. ما برادر خوگم از 10 ساعت 12 ساعت یک دانه چا در کرایه‌ای که چالان ساعت 500 کلدار کرایه زو چا رو میدیم. در 3 ساعت هم یک گلن تیل و خلاص مونه. در 7 روز که تیرشنه روز 8م ما 5 گلن یعنی 15 ساعت 16 ساعت 12 ساعت ما چا باید چالان کنم. اگر چالان نکنم امی کشت از ما به کلی در درخت داریم، کشت داریم برادر خوگم اینا خشک میشه. بسیار یعنی ما خیلی به سختی نمیره، اما کشت خشک نمونم، یعنی میره به سختی یعنی پیسه زیر برابر مونم که ما 6 ماه در مدت 6 ماه ما باید ماشین چالان کنم او بکشم کشتای خوابیدم. در هر هفته تیلم که گران شده، در هر هفته 12000 امی کرای چاو قیمت تیل 12000 میشه که در یک ماه 4 هفتهش 52000 کلدار میشه. ما در 6 ماه 3 لک 4 لک روپی مصرف و برادر مصرف تیل و کرای چای از ما میشه. یعنی ما ایره خیلی به سختی اگر یک چای شخصی داشته باشم وش نداریم که مثلا چا دهیم. اگر یک چای شخصی داشته باشم اقلا یک تیل انداز من. دقیقاً. آره دیگه همین توکل به خدا مهربان. دوستا و صدایت میشنوه. کدام دوستا اگر کاری کنه خود دوستای خیر اگر از کدام در هر سر زمین دنیا که هسته اگر کمک کنه ما خیلیش راضی میشه و تشکر میکنیم انشالله برای خیرش برای دنیا و آخرت برمیگرده. بله. خب یعنی تر بگیم کربلای صاحب شما که در جوانی یک پشتی گرفتین یا نه؟ زور آزمایشی کردیم؟ خود از من نه یار پشتی نه سنگرک نه پشتی گرفتیم. در جوانی چی کار میکردی؟ یارم دقانی بود دیگه. بازی معروف چی بود؟ بازی معروف گال یک وقت بود دیگه اون سایه نی دیگه. پشتی بود کم بود. خب نشانم میزدی نه؟ کم آره اون خامخواب بود یک وقت. آره سر میمانی ها بود دیگه. یادش بخیر هیال که در پیتا میشنی نه او بابا همون روزا یاد هست یک دیگه خور میگن امیترا میگن دیگه. آره بسیار خوب. هی خاطره محترم شما نگفتی برادر. خب بگم یک جو خوب بگین بلدیزمو پروا نداره. 2 دقیقه فکر کن اگه چی کامرا رستارت یک لحظه باش که یاد خو بایره ما فهمیدم داش نمی یک دفعه دادم نمایا استاد کردی. آره استاد خو کربلای سیونال دیگه بلدیزمو بگی یک جوک بگی خاطره میگه ولی دیگه جوک که چندان یاد مونه یک شو امیتر بل شدم
ساده خواو کدم تابستان بود بلد شدم گفتم برم چیز روز وش شده برم در سر کار رفتم یک جای امید در کار شروع کردم خدایی یک کم کار کردم چرا روز وز نمیشه روشنی نمیشه یک دفعه به وقتی ساعت سیل کردم که برادر تازه 12 بجه شده همزنج او به وقت تو گانده اره همزنج پس رفتم خواب کردم دیگه او طور بلگه جوک یک کرده شاو را میگرده خب مافتی بود 12 روپیه کتاری یک کار کرده نه بعد از یک گفت الله ساعت تو ساعت 12 بجه بده یعنی جوک نیه اون سر گوک چرا و سگده والله وای تو تازه بود جوکم ده ونیار والا نه خو دو دانه چراغ در سر دو کو بسته میکرد خو آره شب تا صبح قلب میکرد بیا شو گور بازیم داده آره روزه آی خیر روز نه لکن مردم میگو تو چراغ در سر گاو میدی غلبه منی دیگه میدی چراغ در سر گاو چیز بود دویش دروغ بود لکن خودش بوده خود ملا سر میکردم گور هم تو کرکی رای میکردی آره دیگه گاو دیگه واکو خودگون چرا رو میگرنه دیگه کس گام بخوره تو جوگنام یک دانه آیا باش مرکب داشت خو این شو نورزی میگی آره اونج مراد برادر امیتال از درخت کتا میکرد آره قرار خرم میگو تو بر سر طبیله می خوش در بازار میمد در دکانداری اما ایوانش مرا سر طبیله حساب شد تعلیم دیده بوده اما ایوان تعلیم دیده یه خونیت مرد که یکو تر خر داشتم فهمیدی آره کم زیاده ده عقل و هوشیار او قوی تر بود تو والا دیدی کم کم اینجا دکتر رو میشه خب تو خودتو نمیگفته پرده میگدادی والا خوب روزا بوده به نظر من والله جوانی خوب روزا بوده خدای بازو مردم قدیم ساده هم بوده صادق بوده قدک دیگه خوب ساده بود آره دیگه ولی خوب زمانه بود خوب مردم بود برادر خوب مهر محبت داشت ولی آل ما گور مرده بود نه آره گور مرده بس دیگه اون قسم بود دیگه آل او گینه زمان نیه دیگه آل زمان شیطان شده بنده خدا آره حالا که یک سند میخوای برادر جم نفر یک سوداگری کنی 20 دانه سند دور بدی امضا بده سرانگوش بده گاب برادر گپش گپ بود ما میدیم خلاص رفت دیگه نه گام رقم بوده خب بسیار خوب برادر گفتنی اگر درن کلگیشون یعنی کامرا خود در خدمت شما جور باشی دیگه مو لگه چیزا باشی فامیلایشون حتما ما میگم من میگرنه برادر سلام و دعا درن برادر جم نمیج بگین تشکر زنده باشی دیگه کزمو غریبو هم اول خدا برادرای خارج نگاه کنه برادر که در غریب کار بایا برادر کمکش برسه ما این بیش به دیسپای من دپامیدی آره او کسایی که دیسپای در خون رفته دیگه آره دیگه چای سوز در این دیگه برادر جم شاورم میگه خدا مهربان از ها به شک آره تو خود گفتن تشکر خیلی ممنونی خدا خیر بری زنده باشی سلامت باشی دیگه این رقم خودت نالا گفتنی در این مایک و نو کامرا بگی اگر نه ان شاء الله که برادر خود دوستا قوما برادر در هر جای دنیا در هر سرزمینی که هست خدا شر نگاه کنه آمین ان شاء الله مو برادر خوب همیشه خدمتایش برای از ما رسیده ما ان شاء الله اونا رو دعا منی نزدیک برادر خودم اونجا باشه کار مایا برای از بعد یک روز کار مایا یک روز کار بسیار ولی ارتاجای ما خود ما واقعا خبرم اینتر برادر جمعش بیشترش مقدم قد زمان در ارتباطم آره با خدا قسم یعنی یک اتفاقی مفته از ما وستو که واز این مردمی که در خارج و بیشتر نگران است برادر خوبم که چطور شد هر ساعت برادر خوبم تلفن میزنه کدام شی که از یک دیگه خوبم همونجی مثلا در ارتباط میشه که در فلان جای یک حادثه پیش آمده چطور شد اصلا نمیجی نگران است کلا سب خیلی گنده خبر میجی اصلا یک نفر مریض میشه یه خو خبرای علامه صبرش باشه و یک چیز دیگه اون میشنوه خیلی نگران میشه بازم برادر واقعا تشکر از تک شما دوستایی که در خارج از کشورین داخل از کشورین برادر غمخور مردمین غمخور عاقل خین قوم خین برادر یک جهان شما تشکر دیگه مو برادر جان بگم
ویدیو اینجا پایان میدیم دوستا. اون تمام منطقه ها رو دیدیم، از کربلای صاحبینا اول گرفتیم، یک لحظه قصه کردیم جایشون خالی دیگه. شما رو ما میسپاریم در خدای پاک تا ویدیوی بعدی را. خدا نگهدارشون. تشکر. زنده باشین.